بسم الله الرحمن الرحیم. الکتب بساتین العلماء بسیار یک فرموده زیباست از معصومین که کتابها برای علم دوست انسانا مانند باغ و بستان است. یعنی اونطور که انسان منی یک باغ منی یک پارک موره و جسم انسان تازه موشه از هوای تازه یک باغ و بستان از یک پارک، امورنگا روح انسان اگر میخواه که تر و تازه شونه و نشاط پیدا کنه، تازگی پیدا کنه، برای زو بهترین جای کتاب هاست. و همچنین مولای کائنات علی ابن ابی طالب علیه السلام منی نهج البلاغه موگه که وقتی بدن انسان خسته موشه، انسان نیاز ده استراحت داره، خواب مونه یا گو چیزی که طاقت میده انسان مخ روره. و امام موگه وقتی که روح انسان خسته موشه دیگه او وقت انسان خوبه که کتابای حکمت آمیز را، گبای حکمت آمیز را بخانه که منبع از او چیزا کتاب هاست. کتابخانی یک بسیار بسیار اهم مهارت است، یک بسیار خوب تکنیک و در عصر حاضر واقعا یک اهم ضرورت از ما است. چون ما در یک زمانی در زندگی مونی که زمانی پریشانی دیپریشن است و روز در روز چیزا زیاد شده رهیه و این چیز ثابت شده کسایی که کتابخوان انسان هستن، کتاب دوست انسان هستن، اونا در هیچ حالت دیپریس نموشن، استرس پیدا نمونن و ذهنی مشکلات پیدا نمونن. لذا خیلی خوبه و لازمیه که ما اگر میخوایی یک انسان خوب و کامیاب باشی کتاب دوست جور شونی، کتابا دوستی کنی، کتاب بخوانی، وقتایی که اضافه داره و وقتایی که فارغ هستی از کتابای خوب استفاده کنی. دمزی سلسله که دوستای مخلص الحمدلله برای ازی که ضرورت را برطرف کنه برای مؤمنین، ظهور بوک سنتر را از چند ساله که قایم کردن اینجی و منیزی بهترین کتابهای علمی، فکری و تربیتی را برای شما مهیا کردن. در حسابی صدها کتاب منیزی بوک سنتر شما مینگرنین، کتابای قرآنی، تفسیری، ترجمه های قرآن، کتابای داستانی که علمای ما نوشته کرده و کتابای مختلف شخصیت مثل شهید آیت الله مطهری رحمت الله علیه، دیگه کتابای عقیدتی، فکری و همچنین کتابایی که برای جنرال نالیج است، کتابای شاعری، این چیزا هم الحمدلله موجود است و اینا در حد خود ظهور بوک سنتر انتظامی از اینا هر قسم تعاون را برایش اینا آماده هستند. لذا شما میتونین که کتاب را آردر کن، منی کویتا اینا دان خانه شما میرسندن، هوم دیلیوری سرویس را اینا شروع کردن از چند سال را. دیگه همچنین اگر یک کتابایی که شما طلب داشته باشین و اینجی نباشه و البته شما خبر باشین فلان جای مثلا از فلان شهری کتاب چاپ شده، اینا اورم برای شما میخواین. و تا او مؤمنین از موخاران برادران که در کشورهای غربی هستن، در امریکا هستن، یورپ، استرالیا هستن یا دیگه ممالک دیگه، اونا هم اگر او کتاب را بخواین دوستا برای ازنا پوست هم مونن. دیگه خانه زین آباد از طرف خود خوینا برای قوم کتاب دوستی هر ممکن اقدام را درو مونن و در پیش هم ماشاءالله برنامه های مزید بهتر را اینا در پیش دارن. دیگه خوب است خارا و برادرار کدام شما که کتابایی که لازم داشتین میتونین که در زینا رابطه کنین. در فیسبوک اینا پیج داره و شما را بسیار خوب در جلد اینا ریسپانس هم میده و همچنین برای اولادها هم اینا بسیار خوب کلکشن داره که باید اولادها خوب انسان از شروع اولادهای خود را کتاب دوست جور کنه. اگر اولادها کتابا دوستی کنه واقعا چی تربیت از اونها خیلی آسان میشه، چون واقعا کتاب یک خوبیشی است که انسان را به طور لاشعوری تربیت منه انسان را. منی انسان یک شخصیت پیدا میشه، منی گبای انسان وزن پیدا میشه، فکر انسان منسجم میشه
و انسان منی زندگی خو برای بهتر فیصله کدو یک خوب صلاحیت هم پیدا منه دیگه. خوب انسان باید کد کتابان انسان دوستی کنه و بعضی از مو که از کتاب بسیار دور شده و اجنبی شده باید موی اجنبیت خو ختم کنی و مو طرف یگو تر زمان رایی استه که بغیر کتاب دوستی مو دیگه چاره هم نداری. و همچنین در این سلسله ظهور بوک سنتر هر قسم تعاون را که شما بخواینید دوستا برای زو آماده هستند و اینا هم تا بوک فستیوال زمونن هر سال در مختلف مناسبت ها و همچنین بوک ریدینگ کمپیتیشن زمینا مونن دیگه. ای بارال کوشش ازی دوست هستا که ایسه خود خوره داره و دازی کار میندازن یا خوب سنتر را اینجا آماده کردن یا خوب بوک سنتر است دیگه. ایسه شما خارا و برادرایی که از این بهترین طریقه شما استفاده کنید. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.